بچه های کوه تراک. داستان چطور آدم خرس‌های کوچولو رو بزرگ می‌کنه. به جکی در حین جستجوی مادرش یک عقاب حمله میکنه و سخت زخمی میشه. کرویان و رن میترسیدن که او دیگه نتونه زنده بمونه، ولی به وسیله یک داروی شفا بخش و مراقبت‌های فداکارانه رن، جکی دوباره سالم میشه. جکی حالا میدونست که زندگی در جنگل چقدر خطرناکه. جیل و برادرش حالا دیگه پیش رن زندگی میکردن و او سعی میکرد جای مادر رو برای اون بچه‌های یتیم بگیره. هر کسی میتونست ببینه که چقدر این ستا خوشبخت بودن. زخمی کردی؟ من که زخمی نمیبینم. آخه چته؟ هنوز یاد نگرفتی آدمو چطوری از یک کاسه شیر میخورن؟ نگاه کنین اینجوری، اینطوری میخورن. اون دوتا رو دو پاشون ایستادن و تو روی چهار دست پات. آدم نمیدونه کدوم یکتون خرس هستی. من فقط میخواستم به اونا نشون بدم که آدمو چطوری شیر میخورن. شاید جکی و چیل خیال میکنن اگه ما روی دو پا را میریم، پس ما کار درست رو انجام میدیم. اینه که اونا میخوان درست مثل ما را برن. راستی؟ اونا حالا در سنی هستن که همه چیزو تقلید میکنن. هرچی از مادرشون ببینن اونا میخوان همون کارو بکنن. میفهمی؟ فهمیدم. پس شما از من تقلید میکنی. میبینی؟ اونا درست همون کاری رو میکنن که تو انجام میدی. شیر بذار رو میز. باشه. بیاین بچه. این مالتون، اینم مالتون. اینطوری نه، الان نشونت میدم. پدر میبینی؟ اونا درست مثل آدم های شیر میخورن. کاملا درست. خرسا با پنجه های جلوشون خیلی مهارت دارن. وقت آدم میبینه چطور اونها لیوانو نگه میدارن، میخواد قبول کنه که اونا مثل ما انسان هست. من فکر میکنم فقط میمون ها ماهرتر از اینا هست. خیلی خوب، خیلی خوب.
اگه اونا همه چیزو درست اونطور که من انجام میدم انجام بدن، پس شاید فکر میکنن که من مادرشون هستم. خیلی خوب، الان به تو هم میدم. ران، در آینده ممکنه مشکلاتی براشون پیش بیاد. چطور؟ این به نظر من خوبه اگه اونها اینطور به ما انسانها عادت کردن، اما برای خودشون خیلی خطرناکه، چون فراموش میکنن در جنگل چطور با حیوانات زندگی کنن، چون بالاخره یه روزی باید برن دیگه. یعنی اونا دوباره باید به جنگل برگردن؟ پسرم، وقتی که خرسا رو پیش خودمون آوردیم، مگه یادت رفته چی بهت گفتم؟ چی؟ گفتم بالاخره مجبوریم یه روزی دوباره اونها رو به جنگل بفرستیم، بنابراین نباید اونها رو مثل سگها و گربه ها نازنازی بار بیاریم که. اینو قبول دارم، پس ما باید مواظب باشیم که اونا مستقل بزرگ بشن، در غیر این صورت اونا ترسوترین حیوانات جنگل بار میان. کاملا صحیحه، پس باید کار کنیم که خودشونم تلاش کنن. اگه قرار باشه که از صبح تا شب غذاهاشونو ما خوردشون بدیم، پس وقتی رفتن تو جنگل کی براشون غذا بده؟ شما نباید مثل من فقط روی پاهاتون را برید. صبح خیر آپالیزا. اینا نمیخوان تو رو بترسونن. جکی، جین، این اسب ماست. امیدوارم که شماها با هم دوست بشین. لازم نیست شما دوتا از اون بترسین، اسب مهربونیه. شما باید هم دیگر رو تحمل کنین، ما همه با هم زندگی میکنیم. اونا رو میبینین؟ گوسفندن. باید غذای خوب بهشون بدیم. بعضی وقتا پشم اونا رو میچینن و از پشم اونا برامون لباس درست میکنن. این بز ماده است. اون شیر خوشمزهی که قبلا خوردین شیر این بز بود. ترسیدی جکی؟ آره، کنار اون باید خیلی مواظب باشی. اگه بز نر یکی رو ببینه که از خودش ضعیف‌تره، فوری بهش حمله میکنه. جکی، جکی، برام تعجبی نداره که اون به بز نر حمله کرد. اینجاست که آدم فوری میفهمه که اون یک بچه خیر. باید دائما مراقبش بود، چون آدم نمیدونه میخواد چی کار بکنه. اگه تو به این زودی از دوای اونا خسته شدی، پس حق نداره که بخوای مادر اونا باشی. آخه من نمیخوام برای اونا اتفاقی بیفته. هیچ طوری نمیشه اگه بچه خرسا بعضی وقتا با حیوانای دیگه دعوایی بکنن. بز نر همیشه تا زمانی که آدم به چیزی نگه حمله ور میشه، ولی به محض اینکه بفهمه دشمن از او قوی تره، راشو میگیره و میره. حتما یادته که با تو هم همینطوری بود. بعد از اینکه یه دفعه خوب گوشمالیش دادم، دیگه جرئت نکرد بهم حمله کنه. بله، بز نر حالا متوجه شد که جکی زورش از او بیشتره. او بهش نشون داد که نزد حیوانات فقط یک قانون وجود داره، هر کدوم قوی تر باشه اون حرف آخر رو میزنه. درسته پدر. جکی، تو به اون نشون دادی که از اون قوی تری، اما بعد قول بدی که دیگه به اون حمله نکنی. خب فهمیدی؟
دوست دارم ببینم رن در این مورد چی میگه. آلیس، امیدوارم تکالیفتو انجام بدی. اگه دختر خوبی باشی یه چیز خوبی میدم بخوری. فهمم که چه کار اشتباهی برای غذای اونا میکردم. پینتو این دوتا کوچولو همه که با هم غذا پیدا میکردن. به همین خاطر از حالا به بعد من با این دوتا کوچولو به جستجوی غذا میریم. حق با توه، این کار بهتره. اما به نظر من بهتره ما اونا رو به تناب ببندیم. چی؟ چرا میخواین اونا رو ببندی؟ در غیر این صورت نمیتونیم اونا رو کنترل کنیم. اگه تو جنگلم مثل اینجا این طرف و اون طرف برن تکلیف چیه؟ حالا حتما مجبوریم اونا رو ببندیم. مگه دوست نداری جکه و جیل مثل طول سگا به گردش برن؟ چرا؟ در این صورت ما مجبوریم این کار رو بکنیم پسرم. بله پدر، حق با شماست. جکی بایستا، تو باید به این طرف عادت کنی. مثل اینکه این کار خیلی براش عذاب آوره. کجا بودی؟ معذرت میخوام رن، من همش برای جکی بیچاره نگران بودم، اما الین درست مثل همیشه انقدر به من تکالیف مختلف داده بود که نمیتونستم از خونه بیام بیرون. ببینم حالش چطوره، خوب شده؟ میبینی که کاملا سر حاله. ما میخوایم امروز برای اولین بار همگی به جستجوی غذا بریم. جکی من خیلی خوشحالم که تو دوباره حالت خوب شده، من خیلی برات نگران بودم. بس کن جکی، قلقلکم میاد. منو لیس نزن. خوب میدونم تو چرا اینقدر با من مهربونی کلک. میدونی براتون خوراکی آوردم. آره بیا اینم آب نبات. خیلی خوب، چه خبرتون؟ مال شما دوتاست. بیا جکی، بیا جی. ایوه، چرا اونا رو با تناب بستید؟ برای اینکه سعی نکنن دوباره فرار کنن. اگه یاد بگیرن که هر شنوی کنن دوباره اونا رو آزاد میذارن. اوه، این فکر خیلی خوبیه. اینا رو میبینی؟ من اینا رو برای جکی و جیل دیشب تمام مدت درست میکردم. دو تا گردنبند خوشگل. وای چقدر قشنگه. چی کارشون باید کرد؟ خب میبندیم دور گردنشون دیگه. برای چی؟ وقتی اینا رو انداختی دور گردنشون همه میفهمن که ساره این خرسا کیان. فهمیدم، چه فکر خوبیه آلیس. حالا اگه تنهایی هم به جنگل برن هر کسی که اونا رو ببینه بهشون شلیک نمیکنه. چقدر با این گردنبند خوشگل شدی جیل، مگه نه؟ تو هم گردنبند جکی رو ببند. باشه میبندم. این گردنبند زرد برای توه جکی، اینو آلیس برات دوخته. عالی. به نظر میرسه که مزاحمشه. چی کار میکنی جکی؟ چرا اینجوری میکنی؟ بسه دیگه، گردنبندو خراب میکنی ها. گفتم بس کن، الا از قضا خبری نیست. چرا جکی نمیذاره؟ جیل که خیلی از گردنبند خوشش اومد. شاید چون اون یه پسره دوست نداره گردنبند بندازه، میترسه مبادا یه وقت شبیه دخترا بشه. من اونو باز نمیکنم، اون باید بهش عادت کنه. بیا جکی، بیا جیل، سب کن منو بیام. Ha ha ha!
چی کار میکنی جکی؟ ما بهتون رسیدیم. اون دوتا اونجا چی کار میکنه؟ ممکنه اون سه چیزی دیده باشن که دوست دارن بخورنش. آلیس؟ بله. ما دوتا خیلی کوچولو هستیم، نمیتونیم این تخت سنگو حرکت بدیم. حرکت میکنه. بیشتر زور بزن، داره از جاش شکون میخوره. چرا موفق نمیشین؟ چرا میشین؟ بیا پایین، اینطوری سنگین تر میشه. تو نمیتونی کمکی به ما بکنی، بیا پایین. گفتم بیا پایین و الان میفتی ها. رن اگه میخواد به ما کمک کنه بذار این کارو بکنه، مگه چی میشه؟ باشه اونم کمک کنه. حالا دیگه حتما موفق. رن نگاهشون کن، بالاخره فهمیدم اونا چی دوست دارن، چطوری میخورن. آره ببین چجوری میخورن، چقدر با اشتها. بگیرن آب نبات، فکر کردم برای اونا. برای جکی و جیل یه پاکت پر آب نبات آورده. متشکرم آلیس، چقدر خوشتمه. هنوز خیلی زوده که جای مادر رو برای جکی و جیل بگیری. اول آدم باید بدونه که چه چیزایی رو با میل میخورن و دوست دارن. من سعی خودم رو میکنم قبل از هر چیز طوری اونا رو تربیت میکنم که دیگه احتیاجی به تناب نداشته باشن. خیلی خستم، مایلم کمی بخوابم. منم همینطور خوابم. آلیس. بله. جکی و جیل نیستن، تو اونا رو میبینی؟ جکی جیل، جکی جیل، جیل، جکی، کجا میتونه رفته باشن؟ من میدونم، حتما اونا دوباره به جنگل رفتن. کجا؟ جکی جیل، بوگی، من دوست دارم بدونم اونا کجا خودشونو قایم کردن. انگار بوگی هم با اون دوتا رفته. میریم توی جنگل. باشه. جکی جیل، بوگی، چی شده بوگی؟ بگو ببینم جکی و جیل کجا، به همون نشون بده. چون که تناب داره تنه درخت پیچیده شده. الان میام بالا. اما مواظب باش، خودتو محکم نگه دار. الان میام پیشتون، اصلا
اصلا نترسید. مواظب باش ران. دیدیم بالاخره موفق شدم. آره، اما خودمونی مادر بودن خیلی سخته ها، مخصوصا آدم دو تا بچه یه شیطون داشته باشه. آره، منم خیال میکردم خیلی کار آسونی باشه. رن و آلیس با کوچولوها تفریح زیادی میکردن، اما از خودشون میپرسیدن آیا واقعا میتونن جای مادر رو برای اونها بگیرن؟ به هر حال امیدوارم جکی و جیل به زودی به زندگی جدیدشون عادت کنن تا اینکه دیگه احتیاج نداشته باشن با طناب بسته بدون. جکی و جیل همش میخواستن شیطنت کنن و خانم ایلن بیشتر از هر کس دیگه ای از کارهای اونو عذاب میکشید. رنوالی سرگرمی بزرگی با قوطی پودر ایلن داشتن. جکی اونو پیدا کرد و فکر کرد که اون یک اسباب بازیه و این برای جکی و جیل اسباب بازی جالبی بود. اما اجازه بدین ادامه این داستان رو دفعه بعد براتون تعریف کنم.